در دشمن شناسی و تبیین دشمن نگاه کنید، طبقه بندی اطلاعات رو حفظ کنید. یعنی من رفتم بررسی کردم دشمنو، میام به مردم عادی بعد یه چیزی بگم، یه لول بالاتر به مدیران میانی بعد یه چیزی بگم، به مدیران ارشد یه چیزی بگم، به سران قوا یه سری اطلاعات، نه که مختلف بگم یعنی اطلاعات رو طبقه بندی کنم. در غیر این صورت مردم میریزن به هم. مراقب باشیم مخاطب شیفته دشمن نشه. مصر برای بنی اسرائیل چی بود؟ دشمن بود. اما چه اتفاقی افتاد؟ مصر زدگی به وجود اومد. کابالا رو گرفتن از مصری‌ها. اینا شیفتگی نسبت به گوساله سامری تو دلشون چی؟ جا افتاده بود. قرآن میگه کوهو بالا سرشون گرفتیم، گفتن غلط کردیم، من خدا میدونم تو دلشون هنوز حب به اون گوساله بود. حضرت ابراهیم چیکار میکرد؟ این عموش آذر بهش میگه برو این بوتا رو بفروش. حضرت ابراهیم گفت باش بده برام بفروشم. یه طناب مینداخت گردن بوته، میخواست بس عرضه کنه دشمنو. میبینی دشمنش بوته نیست، مگه نمیگه تو خود قرآن خیلی زیباست، میگه این بوته دشمن منه، بعد ببین چه جوری دشمنش رو عرضه میکنه، نشون میده به بقیه. یه طناب مینداخت گردن این بوته، بعد تو عمدن و تو شال چولا و فاضلاب، اون موقع سیستم فاضلاب چه اینجوری نبوده که همینجوری دیگه همه چی بود تو کوچه. میگیری چه میگم؟ خب این طنابو میگیره میکشید می آورد و این پر کله کثافت میورشت میدون گفت بدیم خدا رو بخرید نعوذ بالله اینو بوتره مثلا بوتو یه نفر دماغشون میرفتن در میرفتن میگفتن این دشمن عرضه میکرد اما هیچ کس میل به دشمن پیدا نمیکرد. مورد سوم که مبادا به خاطر ترس از اشاعه در تبیین کوتاهی، چون ممکنه شما دشمن رو میای بررسیش کنی خود موجب اشاعهش بشه، اصلا کسی نمیدونه این چیه، تو میای خودت اشاعهش میدی و دم دست میرن میگیرن. مبادا از ترس از اشاعه در تبیین کوتاهی کنی. مثلا شما رو فرستادن به عنوان اطلاعاتی، فرستادن برید دشمن رو بررسی کنی، بعد میترسی الان بیای بگی، بعضیا شیفته بشن، بعضیا بترسن، بعد چیکار بکنی؟ نمیگی که هیچی ندارم. بعضی اینجوری میکنن دیگه، آقا خیالتون راحت بشه، این فرهنگی که ما داریم فرهنگ غرب نابود میکنه، اصلا اینو نمیتونن کاری کنن. این کیه بغل من الان اینجا نشسته؟ صدر احمد با آمریکاییه. ببین از کجا آمده؟ بله فرهنگ ما غنی هستیم، به این معنی نیست که تو بیخیال بشی برای ننه بابا ول میکنن بیا جمعش کن. آفت القوه استضعاف الخصم. آفت قدرت اینه که دشمنو استضعاف بر باب استفعال یعنی چی؟ پنداشتن، به زور کاری رو انجام دادن. گفتیم دیگه هرچی به باب استفعال رفت یعنی به زور یه کاری رو انجام کرد. به زور یعنی اون ضعیف نیست، تو ضعیف میپنداریش. 4 شناخت دشمن با هراساندن از دشمن تفاوت دارد. یعنی بعضی فکر نکن آقا تو دشمن داری میگی دارید دشمن رو معرفی از دشمن میترسن، نه اینا تفاوت داره. اصولا مردم زمانی میترسند که چی باشه؟ یا اطلاعات ندارن راجع به مسئله‌ای بیشتر میترسن، یا ایمانشون ضعیفه. ان کید شیطان کان ضعیفه. دشمن شیطان که بابای همیناست، از همهشون قوی تره، تازه چیه؟ ضعیفه. پس شما قدرت رو در چی میبینید؟ قدرتی وجود نداره برای شیطان. فرمایش شهید آوینی اینه، قدرت دشمن در ضعف ماست. در دشمن شناسی مراقب باشیم شیطان ما رو درگیر خودمون نکنه. جبهه رو به خدا قسم بهترین راه اینه که اینا همدیگه رو بزنن. قلاجه زابلی میگفت تا حالا دیدی اینا عرق خورا چاقو کشا اینا با هم مثلا زیرا با هم بزنن؟ معتادا زیرا همون عمدن یک شبکه پخش مواد مخدری دارن، عین شبکه امنیتی، زیرا با همون نمیزنن. کیا؟ همینه که برای ما زمان کار میکنن صبح تا شب. به قول آجای زابلی میگه ریشوها صبح تا شب زیرا با هم دیگر بزنن. چرا؟ میگه شیطان با او کار نداره، شیطان با تو کار داره. او تو خطه، تو خط ابلیسه، تو خطرناکی براش، میاد سراغت. آقا امیرالمومنین فرمود من لم یبالغ فهو عدوک. میگه اونی که تو این کار جلوی تو کنارت وای نایسته و جلوت وایسته او دشمنت لاجرم. بله خیلی وقتا میشه خودیه میشه دشمن. خوارج مسلمانن، پیشونیشون پینه بسته، میشن دشمن علی. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوه والبغضاء. شیطان کارش اینه دوست داره بین شما دشمنی و بغض بندازه. کارش اینه. این هر موقع کینه پیدا کرد نسبت به نفر بگو من الان این حرف مال من نیست، این حس برای من شیعه اثناعشری نیست، این شیطانیه. رجوع کن، یک کمی فکر کن برای چی من الان با این مشکل دارم، برای چی من باید نسبت به این مشکل داشته باشم. بعد عجب ابین رفت. امیرالمومنین نهج البلاغه صبحی ساله خطبه 43. دشمن طرحهای مکارانه دارد ولی شما هیچ گونه برنامه جهت خنثی‌سازی طرحهای آنها ندارید. امیرالمومنین فرمود میگه اون داره نقشه میکشه تو واسطه لم دادی، هیچ نقشه‌ای برای خنثی‌سازی طرحهای اونها ندارید. به محدوده‌های تحت اختیار شما حمله می‌کند و آنها را تصرف می‌کند و شما ناراحت هم نمی‌شوید.
دشمن در مبارزه با شما به خواب نمی رود، ولی شما در خواب و غفلت و فراموشی هستید. به خدا سوگند چون این افراد بی برنامه و بی تفاوت و غافل داخل پرانتز شکست خورده و مغلوبند. اصلا بعضی قبول ندارن دشمن است. میگه بابا این شبکه ماهواره‌ای مال رابرت مورداک، این فارسیان رابرت مورداک یهودیه صهیونیست و برنامه خودش گفته من با همین تلویزیون با این شبکه‌ها موتور ایرانی میارم پایین. نه اینا چرا انقدر نگات منفیه؟ یه خورده زیبا ببین دنیا. عناصر دشمن ببینید اعم از بازی سازان، بازیگردانان و بازیکنان و بازیگران یکی نیستن. تو سال 88 یه دی ریختن تو خیابون، انتقاد داشتن به نتایج انتخابات. شیمون پرز هم انتقاد داشت، اینم انتقاد داشت. آیا اینا یکی ان؟ نخیر، اشتباه نکنید. اگر همه رو با یه چوب برونی بگو چیه؟ تو خودت داری میگی که اسرائیل خودت داری میگی اسرائیل تونسته تو وسط خیابون من چیکار کنه؟ پس این عامل اسرائیل نیست. اشتباهه. یه بازی ساز داری، یه بازیگردان داری، این دوتا میدونن دارن چیکار کنن. اما بازیگر بازی خورده است. بهتر بگیم بازی خوردگان. اینا نمیدونن چیه. مورد بعدی، لحظه از دشمن غافل نشیم. هر لحظه‌ای که خوابیدی از دشمن غافل شدی به درت در اومده. شما شطرنج بازی میکنید، از کجا میفهمید طرف میخواد چیکار کنه؟ خودتون رو میذارید جای او. یعنی شما با 2 تا سپاه همیشه شطرنج بازی میکنید. یه بار با داشته‌های خودتون، یه بار با داشته‌های طرف مقابل. امیرالمومنین با دشمن شناسی امیرالمومنین دیگه گفتم. میفرمان من نام عن عدوه انبحت المحکایت. هر کسی از دشمنش بخوابه بیدارش میکنه کید دشمن. آقا امیرالمومنین لا تستصغرن عدوا و ان ضعف. میگه هیچ دشمنی رو دست کم نگیر. استصغار یعنی کوچک شمردن، هر چند چی ضعیف باشه. چون شاید دشمن، اینجا نگاه کنید، دشمن برنامه‌اش این بوده که در نگاه تو کوچیک دیده بشه که بهش شک نکنی. این هنره. قبل از تهاجم احتمال بدید و آماده کنید خودتون رو تا مورد تهاجم قرار نگیرید. قبل حمله همیشه بسنج. خودت جا دشمن بذار، گفتم اطلاعاتتو بسنج دقیق. و اعدوا لهم ما استطعتم من قوه. هر چیزی رو که احساس میکنید با، البته گفتیم هدف وسیله رو توجیه نمیکنه، ما دین داریم، بمب اتم نمیخوایم مثلا. اون چیزی که میتونی جلو دشمن برسی باید به دست بری. بعد خدا اون دنیا میگه خب تو به دست نیاوردی، تو اگه به سمتش میرفتی من 10 برابر کمکت میکردم، تو اصلا هیچ کاری نکردی، به درک شکست خوردی. امام کاظم علیه السلام در پاسخ به این سوال که جهاد با کدام دشمن واجب تر است فرمودن آن که از همه به تو نزدیکتر و دشمنیش با تو بیشتر است و کسی که دشمنان تو را بر ضد تو تحریک میکند. میگه اینا خطرناکترن، یعنی به تو نزدیکتره پس احتمال ضربه زدن بیشتره. 2 دشمنیش با تو بیشتره و داره بقیه رو تحریک میکنه. بعد حضرت میدونید چی میفرماد؟ میگه مصداق کامل این شیطانه. میگه او فهو شیطان. تحف العقول صفحه 399. امیرالمومنین فرمودن بپرهیزید از دشمنی که پنهانی در سینه ها نفوذ میکند و آهسته در گوش ها میدمد. دشمن وقتی از درون تو حرف بزنه تو نمیتونی تشخیص بدی دشمنه. برای چی شیطان نمیتونه جلوشو بگیری؟ چون تحلیلی که داری میکنی تحلیل کیه؟ شیطونه. فکر میکنی تحلیل چیه؟ خودته. میگه دعوا شد یک جوابی به طرف دادم، اینو من کجام از سر زبونم؟ رفیقت داده عزیزم، شیطون. امام صادق میفرماد ابلیس در این سرای پرفریب دامهای خود را پهن کرده و هدف او خیلی عجیبه، کسی جز شیعیان ما نیست و محبان ما نیست. میگه هدف اصلی ابلیس شماهایید. مورد بعدی، مبادات دشمن شناسی خوی اونها روتون اثر بذاره. امیر مومنان فرمودن خداوند به یکی از پیامبرانش وحی کرد به قوم خود بگو در شکل، لباس، خوردن طعام مانند دشمنان ما نباشند، دشمنان من نباشند، مثل آنان نخورند و نپوشند و به شکل دشمنان من نشوند که در آن صورت آنان نیز دشمن من بوده چنانچه آنها دشمن من هستند. آقا حواسمون هست پوششمون که شبیه صهیونیستا نیست، که غذا خوردنمون که نیستش، رفتارمون، سبک زندگی، لایف استایلمون هم که نیست. ان شاء الله در مسیر دشمن شناسی به اطلاعات او اعتماد نکنیم. قرآن الحکم حدیث 66 63. دشمن انسانو زیر نظر داره. انه یراکم هو و قبیله من حیث لا ترونه. میگه شیطان و قبیلش داره دستش از یه جایی که شما اونا رو نمی‌بینید داره می‌بیننتون. طائف من الشیطان که دائم داره طواف میکنه، یه سو مقصود پیدا کنه بیاد رو مخت. خیلی مهم. دشمن از سمتی ورود میکنه که شما دوست دارید و خوشتون میاد. یه چیزی آیه داره قرآن خیلی قشنگه، میگه قال رب فبما اغویتنی لازین لهم فی الارض ولاغوینهم اجمعین. گفت از اونجا من اغوا میکنم، قبلش چیکار میکنم؟ لازین یعنی چی؟ تزیین میکنم. تزیین چیزی خوشت میاد، یعنی امکان نداره به اغوا برسن قبل تزیین. استراتژی جنگ نرم غرب چیه؟ جوزف نای میگه چی؟ اغوا. میگه الان ما دیگه نمیخوایم نفوذ و اینجور چیزا بزنیم کنار، خود اینا میشن مشتری ما با ماهواره های ما. اول تزیین باید بکنیم چی؟ زندگی غربی رو.
وقتی تضمین کردیم خودش اقوا میشه. عین آیه سوره هجر 39 داره اجرا میشه. همین الان مردم گیجن. تو دشمن شناسی نباید اجازه بدیم فرمول ذهنی مردم ما رو دشمن ساختارشو بشناسه. اون موقع شروع میکنه داده دادن، فرمول هم حالیش نیست، جبره. 2 بهش بدی 4 میده بیرون، 3 بهش بدی 5 میده بیرون. چون فرمول چیه؟ ثابته. او میدونه ایرانی از فلان مطلب خوشش میاد، از فیلمای کره ای خوشش میاد، فارسی‌بانو با کره‌ای شروع میکنه. مراقب باشید دشمن تحلیل خودشونو براتون غالب نکنه و اندازه ها رو به هم میریزه. روش کار دشمن اندازه رو به هم ریخته. بزرگترین دشمن کی شد؟ ابلیس برای مؤمن و مسلمان از طریق وسواس میاد بیرون. وسواس چیکار میکنه؟ کسی که اندازه ها رو به هم ریخته. نه 3 بار باید بریزم، نه 4 بار باید. آقا اسلامش گفته 1 بار. اندازه‌هاتو میریزه بیرون. آدمی که وسواس داره عبد ابلیسه. مورد بعدی تو شناسایی دشمن الزامی نداره اون متوجه دشمنی ما بشه. کشنده ترین چیزها برای دشمنت آن است که به اون نفهمانی که او را دشمن خود گرفتی. اهل بیت گفتن میگه دشمن شدی با یکی رو نکن. خب میفهمه در مورد گارد میگیره. بذار گاردش باز باشه. مورد بعدی در مسیر دشمن شناسی باید صبور بود و به اطلاعات ابتدایی اعتماد نکرد. من حلم عن عدوه ظفر به کنز الفواید. هر کس حلم به خرج داد، صبر به خرج داد، اون موقع میتونه. 14 در صورت امکان و مناسب بودن شرایط و امکان ارتباط با او اطلاعاتتو محک بزنی. این خیلی قشنگه. میگه از روی آزمایش با دشمنت مشورت کن تا اندازه دشمنیش رو بدونی. بگو میخوام برم فلان چیزو بخرم، نظرت چیه؟ امیرالمومنین فرماد از دشمنت بعد از آن که از در صلح و آشتی درآمد سخت بترس، زیرا او چه بسا به وسیله صلح نزدیک می شود تا از شیوه غافلگیری استفاده کند. پس احتیاط و دقت را پیشه کن و در چنین مواردی زود باور و خوشگمان مباش. آقا بیا با هم آشتی دیگه. او یه نقشه‌ای داره. در دشمن شناسی از عرصه‌های جدید غافل نشیم. اینترنت اومده، بشناسید دشمن از اینترنت چطور می‌خواد استفاده کنه. عدو به این نام نامیده شد، به این سبب نامیده شد عدو، چون به تو تعدی می‌کند. امیرالمومنین پس هر کس در بیان عیب‌های تو با تو درویی کند عدوی توست که در تو تعدی کرده. یعنی ما بیایم عیب‌های خودمون رو برطرف کنیم، بپذیریم آقا ما کشورمون، مؤسسمون، شخصمون، این ادارمون این ایراداتو داریم. اگر این ایرادات برطرف نشه راه یه باگ، یه راه نفوذ برای دشمنه.